درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک مینی ماندالا زیبا و جذاب دیگه که در کوتاه‌ترین زمان ممکن میتونی اون رو ببافی. من این کار رو با کانوای آکریل باف و نوموتا با همدیگه بافتم و قلاب شماره 3 میل و با این نخ و قلابی که من استفاده کردم قطر این کار حدود 26 سانتی متر شده. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم قبل از اون ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب کانال هم یادتون نره. خب بافت رو شروع میکنیم با یک حلقه جادویی، 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله و میام درون این حلقه 11 تا پایه بلند دیگه میبافم به فاصله 1 زنجیره که با اون 4 تا زنجیره شروع رجم بشه 12 تا پایه بلند به فاصله 1 زنجیره. اون رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدم نخ حلقه رو میکشم. من 12 تا پایه بلند بافتم به فاصله 1 زنجیره. در آخر میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رجم از اون 4 تا زنجیره‌ای که بافته بودم و 1 زنجیره میزنم اینجا دیگه. نخم رو قطعش میکنم و با رنگ بعدی میام بافت رو برای شروع رج بعدی با رنگ دوم بافت رو از یکی از فضاهای زنجیره شروع میکنم. فرقی نمیکنه. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه و همونجا 3 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم، یعنی مرحله اولش رو فقط میرم که با اون 2 تا زنجیره میشه 4 تا پایه بلند نیمه. همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه و 2 زنجیره میزنم. میام درون فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم بافت رو با 4 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه میبافم به این صورت و 2 زنجیره میزنم و توی همه فضاهای زنجیره ایم تکرار میکنم. در نهایت ما در پایان این رج باید 12 تا خوشه داشته باشیم و 12 تا فضای 2 زنجیره ای. به این صورت اون رو کاملش میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین خوشه‌ای که داریم. من روی زنجیره بعدش بست میزنم که حالت بافتم زیباتر باشه و 1 زنجیره میزنم اینجا. نخم رو قطعش میکنم به این صورت. برای شروع رج سوم با رنگ بعدی از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم. فرقی نمیکنه. 1 زنجیره میزنم و توی همون فضا 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره بعدی تکرار میکنم. 1 2 3 پایه کوتاه، 2 زنجیره. فضای بعد تکرارش میکنم. 1 2 3 پایه کوتاه، 2 زنجیره. به همین روش تا پایان رج توی همه فضاهای زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره بینشون فاصله میدم. به این ترتیب اون رو کامل میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون. برای شروع رج چهارم باز هم با همین رنگ ادامه میدم. من با 3 تا پایه بست دیگه کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای به این صورت و 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه دوبل، 1 2 3 4 زنجیره برای فاصله و میام توی همین فضا یک پایه دوبل دیگه میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. پایه ها رها میشه. در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه دوبل و 4 تا زنجیره، همونجا یک پایه دوبل دیگه میبافم به این صورت و این الگو رو
توی همه فضاهای زنجیره‌ایم تکرار میکنم. یک پایه دوبل، 4 زنجیره، همونجا یک پایه دوبل دیگه میبافم و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. پایان رج بعد از اینکه دوبل آخر رو بافتیم میایم بست میزنیم روی 4مین زنجیره شروع رج. یک زنجیره میزنم و نخ رو اینجا قطعش میکنم و با رنگ جدید بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج پنجم با رنگ جدید از یکی از فضاهای زنجیره‌ای نخ رو وارد میکنم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و همونجا 5 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 و 5 که با این 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 6 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. این فضا رو دیگه کاری ندارم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی بافت رو تکرار میکنم. 6 تا پایه بلند میبافم. به این صورت این الگوی این رج به همین روش هست. توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ایمون 6 تا پایه بلند میبافیم. 2 زنجیره وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و این الگو رو تکرارش میکنم. من بست زدم به اولین پایه شروع کارم و نخ رو قطع کردم. برای شروع رج ششم میایم بافت رو از یکی از این دسته ها، فرقی نمیکنه، دسته های پایه بلند که بافتیم شروع میکنیم. به این صورت میخوام پایه متوسط شروع رج ببافم به صورت برجسته از زیر. دور اولین پایه بلند به صورت برجسته از زیر قلاب رو وارد میکنم و یک پایه متوسط برجسته از زیر میبافم و اون رو تکرار میکنم روی 6 تا پایه بعد. 1 پس 2 3 4 5 و 6 و در ادامه حالا میخوام از توی این فضا که پای دوبل ها رو بافتم همزمان این زنجیره ها و این فضا رو بگیرم و به این صورت 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 و 2 یکی میکنم و به این صورت یک خوشه بافتم. دوباره ادامه میدم روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط برجسته از زیر میبافم. این وسط دیگه من زنجیره هم نزدم. به این صورت ادامه میدم با 6 تا پایه بلند به صورت برجسته از زیر. به فضای زنجیره‌ای که رسیدم این دو قسمت رو با هم میگیرم و 2 پایه بلند به صورت 2 پایه بلند نیمه میبافم و یکی میکنم یک خوشه بافتم و این الگو رو دور تا دور کامل میکنم. از اولین پایه شروع به بافت میکنم، 6 تا پایه متوسط برجسته از زیر میبافم. در آخر رج بست زدم روی اولین پایه و برای شروع رج هفتم با همین رنگ ادامه میدم. 1 2 3 4 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و 1 2 3 زنجیره برای فاصله. در ادامه باف پایه ها رها میشه، میام روی خوشه گندمیش رو میگیرم و یک پایه دوبل میبافم. 1 2 3 4 زنجیره، همونجا یک پایه دوبل دیگه میبافم و 1 2 3 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرار میکنم. پایه ها رها، روی خوشه یک پایه دوبل، 1 2 3 4 زنجیره و توی همون فضا یک پایه دوبل دیگه میبافم و 3 زنجیره میزنم و این الگو رو به همین صورت تکرار میکنم. میام روی خوشه بعدی، یک پایه دوبل، 4 زنجیره، همونجا یک پایه دوبل
دیگه میبافم و 3 زنجیره برای فاصله میزنم. به این شکل این الگو رو تکرارش میکنم. در آخر رج یک پای دوبل ابتدای بافت بافتم و 4 تا زنجیره زدم و بست میزنم روی 4مین زنجیره شروع رجم و 1 زنجیره اینجا میزنم، نخ رو قطعش میکنم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. من در ادامه بافت میام با رنگ شماره 1 هم کار رو ادامه میدم. با رنگ زرد بافت رو ادامه میدم. یک گره سر قلابم میزنم. ببینید ما بافتمون باید از فضای 4 زنجیره‌ای بین یکی از پایه ها شروع بشه. به این صورت که قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و توی همون فضا 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6 که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 7 تا پایه بلند و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم. این فضا رها میشه. میام در فضای 4 زنجیره بین دوبل ها تکرار میکنم، 7 تا پایه بلند میبافم. الگوی بافت همین هست دوستان. توی همه فضاهای 4 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند میبافیم و 2 زنجیره فاصله توی فضای بعدی این الگو رو تکرار میکنیم. فضاهای 3 زنجیره‌ای هم رها میشه. خب برای شروع رج 9 بافت رو ادامه میدیم. میم از روی یکی از دسته ها فرقی نمیکنه. باز هم میخوایم پای بلند برجسته از زیر ببافیم به صورت پای متوسط به صورت ایستاده. روی یکی از دسته ها از روی اولین پایه قلاب رو وارد میکنیم، 1 پای متوسط برجسته از زیر میبافیم و ادامه میدیم. روی 6 تا پایه بعد هم هر کدوم 1 پایه متوسط به صورت برجسته از زیر میبافیم. به این شکل 6 و 7 و در ادامه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام این 2 تا فضای زنجیره‌ای رو که اینجا دارم جفتش رو با هم به این شکل میگیرم و 2 پایه بلند نیمه میبافم. یکی میکنم 1 خوشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. همونجا 1 بار دیگه تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم. این الگوی بافتمون هست که از ابتدای رجون رو تکرارش میکنیم. دور 7 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه متوسط میبافیم به صورت برجسته از زیر. 4 5 6 و 7 و در ادامه 2 تا فضای زنجیره‌ای رو با هم میگیرم. 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. یکی میکنم 1 خوشه. 4 تا زنجیره میزنم و همونجا با 2 تا پایه بلند نیمه تکرار میکنم. 1 خوشه دیگه میبافم و از روی اولین پایه دسته بعد شروع میکنم روی 7 تا پایه هر کدوم 1 پایه متوسط برجسته از زیر میبافم و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. برای شروع رج بعدی من برای رج قبل اومدم 1 بست زدم، با همین رنگ ادامه میدم. برای شروع رج 10 با 1 بست کار رو میبرم روی پایه بعدی و حالا اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند و 2 زنجیره برای فاصله میزنم. 1 پایه رها، پایه بعد 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه رها،
پایه بعد یک پایه بلند و 2 زنجیره. انگاری که من 3 تا پایه بلند بافتم به فاصله 2 زنجیره. و در ادامه این پایه متوسط بعدی و خوشه بعدی رها در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. الگو رو تکرار میکنم. خوشه بعدی اولین پایه متوسط رها، یعنی 2 تا پایه رها، پایه بعدی میام یک پایه بلند 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره، 2 تا پایه آخر هم رها میشه. در فضای 4 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم. تکرار میکنم 2 پایه رها بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. یک پایه رها بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره، یک پایه رها بعدی یک پایه بلند 2 زنجیره، 2 پایه رها، پایه بعد در فضا یک پایه کوتاه 2 زنجیره و به همین صورت این الگو رو 2 تا 2 تکرارش میکنم. به آخر رج که رسیدیم میایم بس میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی، رج 11 با همین رنگ ادامه میدم. با یک بست میام درون فضای زنجیره‌ای میشم و 1 2 3 زنجیره عنوان اولین پایه بلند و همونجا 4 تا پایه بلند میبافم، 3 و 4 که با اون 3 تا زنجیره شروع رج بشه روی هم 5 تا پایه بلند. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم 5 تا پایه بلند هم اینجا میبافم، 3 4 و 5. حالا در فضای بعدی ببینید فضای 2 زنجیره قبل از این پایه کوتاه هست. 2 تا پایه کوتاه اینجا میبافم. توی فضای بعد از این پایه کوتاه هم 2 تا پایه کوتاه میبافم. و حالا از اول رج بافت رو تکرار میکنم. تو فضای بعد 5 تا پایه بلند میبافم، 3 4 و 5. توی فضای بعدی هم 5 تا پایه بلند، یعنی توی 2 تا فضا پشت سر هم ما هر کدوم 5 تا پایه بلند میبافیم به این صورت. در فضای بعد حالا 2 تا پایه کوتاه، فضای بعدی هم 2 پایه کوتاه میبافم و از فضای بعدی شروع به باف میکنم 5 تا پایه بلند میبافم و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. خب برای شروع رج 12 من با یه رنگ جدید ادامه میدم. شما میتونید یه رنگ جدید بردارید و یکی از همین رنگ یا حتی با همین رنگ ادامه بدید. همون جایی که بست زدم و نخم رو قطع کردم روی همون پایه میام نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم اینجا و همینجا یک پایه کوتاه میبافم. روی اولین پایه هستش از اون 5 تا و ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 نخهای اضافه رو هم میگیرم، 2 3 و 4. یه دونم اولش بافته بودم که روی هم 5 تا پایه کوتاه من اینجا بافتم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم و 2 تا نخ این پایین رو میگیرم با یک پایه کوتاه اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت و در ادامه روی 14 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه، 1 2 3 و 14. ببینید 14می درست میشه روی 5مین پایه بلندی که بافته بودیم. حالا 1 2
3 زنجیره میزنم و اون 2 تا نخ پایینش رو میگیرم، تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت با یک کوتاهی که اینجا بافتم و ادامه میدم روی 14 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه کوتاه. 14 تای بعدی رو که بافتم باز 3 تا زنجیره میزنم و تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. از پایه بعدی الگو رو ادامه میدم به همین صورت، به این شکل. دور تا دور کارم این الگو رو تکرار میکنم و رج رو در واقع به انتها میرسونم. در پایان رج هم دوستان میتونید سوزن کاری کنید و یک اتو هم بهش با فاصله نزدیک به کارمون بریم. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.